پناه میبریم به خداوند از شر خطوات شیطان و شیاطین جنی و انسی تحت امرش. بسم الله اللطیف الخبیر. این جلسه ادامه جلسه گذشته است. به عنوان پیش نیاز حتما جلسه گذشته رو مطالعه کنید. بحث ما به اینجا رسید که یک مثال عملی از نظام رو مورد بررسی و تدقیق قرار دهیم. نظام خانواده رو مبنا میخوایم قرار بدیم. یه نظامی که هممون خوب میشناسیمش و اجزایش در ذهنمون شکل گرفته هست. نیاز به انرژی زیادی برای شناخت اجزای پراکنده اون نداریم. میدونیم. خب یک خانواده از چه اجزایی تشکیل شده؟ پدر، مادر، پدر بزرگ پدری، پدر بزرگ مادری، پدر بزرگ همسر، مادر بزرگ همسر از سمت پدریش و مادریش، عمه، عمو، خاله، دایی، پسر عمو، پسر عمه، دختر دایی، دختر عمه و به همین نسبت که به مرور ریشه و شاخ و برگ پیدا میکنه و بزرگ و بزرگتر میشه. وقتی که پیوند بین دو خانواده برقرار میشه، عروسها به خانواده اضافه میشوند، دامادها به خانواده اضافه میشوند. این مجموعه از طریق این روابط به مجموعه های اونها متصل میشه و یک شبکه بسیار بزرگ و پیچیده از روابط انسانی شکل میگیره. به کل این مجموعه میگن نظام. حالا این نظام رو چطور باید بشناسیم؟ اگه یک تجمعی وجود داشته باشه، اینها یک شب عیدی، یک شب یلدایی دور هم جمع بشن، میبینیم یک تعداد انبوه 20 نفر، 30 نفر، 50 نفر زیر یک سقف جمع شدند. یه نفر وقتی از بیرون به اونها نگاه میکنه یک تجمع انسانی رو میبینه. اما اون افرادی که داخل اون مجموعه هستن یک نظام، یک شبکه، یک خانواده، یک قبیله رو احساس میکنند و میبینند. سطح شناخت این دوتا از این پدیده خیلی متفاوته. در یک تعریف کلی نظام به این اجزاء پراکنده گفته میشود که با یکدیگر ربط و ارتباط دارند و یک هدف و کارکردی رو محقق میکنند. یه مثال میزنم که مطلب جا بیفته. یک مجلس عروسی شما وارد میشوید. در این مجلس عروسی مثلا یک سالن 200 نفره، 300 نفره، شما میبینید که یه تعداد آدمی رفتن گوشه های سالن نشستند، تو خودشون هستند، کس کردند، با یکی دو نفر بغل دستیشون صحبت میکنند و کار به کار کسی ندارند. به اصطلاح جامعه شناسای مدرن به این افراد میگن ایندیویژوالیست، متفرد. شخصیت‌های بسته‌ای دارند. دایره شناخت این افراد از این نظام چقدره؟ اطرافیان خودشون 70-80% آدما رو نمیشناسند. این یه تیپ آدمان، یه دسته از آدمان. نظامساز نباید اینجوری باشه. خب تو همون مجلس یک نفر رو میبینید که هی میچرخه، میره سر این میز، میره سر اون میز، با این سلام علیک میکنه، با اون یکی آشنایی میگیره، با اون یکی احوال پرسی میکنه. اگر کسی رو نشناسه سوال میپرسه، فلانی کیه، ربط و ارتباط رو فوری برقرار میکنه. افراد داخل اون مجلس رو تقریبا همه رو میشناسه. یه تیپ افراد اجتماعی هستن و سطح شناخت این افراد به نسبت قبلی خیلی بالاتره. خب تو این نظام دیگه کیا رو میبینیم؟ میبینیم یه چند تا پیرمرد هستند که اون صدر مجلس نشستند. بچه ها رو زیاد نمیشناسند، اما پیرمردای مجلس و پیرمردای بقیه اقوام شهر رو میشناسند. آدمای سرشناسند، بزرگ اون خاندانند، بزرگ فامیل هستند. این افراد نه تنها تقریبا به همه افراد داخل سالن مشرف هستند، بلکه سایر اقوام رو هم میشناسند، سایر طایفه ها رو، خانواده ها رو هم میشناسند. سطح شناخت اینها خیلی عمیق‌تر از دو گروه قبلی هستش.
دسته سوم. حالا ممکنه تو هر شهری 2 نفر، 3 نفر، 5 نفر آدم میان سال باشه که اینها تبارشناس باشند، قوم شناس باشند، مردم شناس باشند. کرم اینو دارن که برن تحتوی ماجرا رو در بیارن، برن ببینن ته این آدم به کجا میرسه، به کدوم قبیله میرسه، از کیاست. به قول ساویا میگه دادا از کیایی، یعنی میخواد تهشو در بیاره. خب سطح شناخت این افراد خیلی عمیق‌تر از 3 تا گروه قبلی هستش. اینها کاملا به تبار و سیستم اجتماعی اون شهر مشرفند. اینها طبق بررسی‌هایی که کردن مثلا به این نتیجه رسیدن که قوم ترکی که در ساوه یک مثال میزنم براتون، در رودخانه شور 2 تا طایفه وجود داره، یکیش به عنوان قلعه کردها و یکی به عنوان قلعه شیرخان که یکی ترک است و یکی کرد. این تبارشناس وقتی رفته تحقیق کرده به این نتیجه رسیده که هر دوی اینها اقوام کوچنشینی بودند که زمان رضاخان طبق طرحی که داشتن یک جانشینی عشایر اینها رو کوچوندن به این نقاط، بهشون زمین دادن، کشاورزی کردند و از اون شکل، حالا به قول خودشون یاغیگری، درشون آوردن، متمدنشون کردن، مدرنشون کردن و حالا مباحثی که برای خودش تو نظرش بود. ریشه این اقوام پس به کجا میخوره؟ مثلا به طایفه دوگر میخوره، مثلا به اقوام اصیل شیرازی میخوره. این تبارشناس خیلی اشراف اطلاعاتی و نظام شناسیش عمیق‌تر از گروه‌های دیگه هستش. یک نظامساز در هر موضوع تخصصی که قرار هستش نظامش رو بسازه باید به این درجه از اشراف اطلاعاتی برسد. این مثال‌ها رو زدم که به این نکته برسم. حالا داخل پرانتز یه نکته رو میگم جالبه. بعد از حضرت فاطمه، حضرت علی تصمیم به ازدواج گرفت و از برادرش عقیل مشورت گرفت. برادرش تبارشناس بود و قومیت‌های مختلف رو خوب میشناخت. خب ما شیعیان حضرت محمد صلی الله و 5 تن آل عبا معتقدیم که حضرت علی همه چیز رو میدونست. با ذهنیت حکمت به این مسئله نگاه میکنیم. حضرت علی میره به حضرت عقیل و ازش پیشنهاد میخواد. عقیل به ایشون پیشنهاد میده که برو از فکر میکنم گفت قبیله نخعی، قبیله‌ای که مالک اشتر هم عضو اون بود، گفت برو از اون زن انتخاب کن که زنانشون قوی، شجاع و محکمی هستند، که حضرت ابوالفضل محصول اون ازدواج بود که اسطوره ها باید جلوش لنگ بندازند از عظمت این شخصیت. دقت کردید تبارشناسی چقدر مهمه؟ شغلیه که مخفول مونده و یهودی‌ها اهمیت این رو خوب میدونند. خیلی از اونها شجره‌نامه ها رو دارند و نسب‌های خودشون رو تا حضرت یعقوب و 12 سبط ایشون دارند، موضوعی که ما هم باید بهش بپردازیم. خب پس یه نظامساز باید بداند که اشراف اطلاعاتیش و شناختش از یک نظام تا چه حدی است و اصلا تا چه حدی نیاز به اطلاعات دارد و اون خروجی که میخواد بگیره از سیستم و سیستمی که قراره طراحی بکنه کارکردش در چه حدی، سطحش رو باید بشناسه. که حالا با مثالایی که زده شد تقریبا سطوح مختلف رو شما شناختید که چقدر اینها عمق دارند. نظام شناس با عمق یک مسئله سر و کار داره. خب مفهوم بعدی در نظام شناسی کارکرد شناسی است. کارکرد این نظام چیه؟ محصول این نظام قرار چی باشه؟ هر معلولی ماحصل یک علت است. هر نتیجه‌ای یک دلیلی پشتش خوابیده. هر چیز منظمی
یک اجزاء تنظیم کننده ای دارد و الی ماشاءالله. مثلا یک نرم افزار کامپیوتری اکسل میلیون ها داده خام رو از شما میگیره، دیتا اینفورمش میکنه، در قالب میگنجونتش و به صورت یک نمودار یک صفحه‌ای به شما ارائه میده. صفحاتی که آنالیزورهای بورس با اون سر و کار دارند اکثرا یک نمودار هستش. این نمودار از میلیون ها اطلاعات ساخته شده. پس ماحصل سیستم های نرم افزاری که مخصوصا اقتصاد کلان، اقتصاد خرد و اقتصاد سنجی ها، علومی که ریاضی هم بیشتر تا اینکه اقتصاد باشند، با اینها سر و کار دارن، ماحصل اینها یک نمودار، یک جدول هستش. از مبحث دور نشیم. منظورم اینه سیستم باید یک کارکرد داشته باشه. اگر شما تونستید کارکرد اون رو ببینید، لمس کنید، حس کنید، بشناسید، به درجه عمیق‌تری از شناخت اون سیستم رسیدید. پس یک تعریف کلی از سیستم ارائه بدیم تا اینجا. یک نظام یا سیستم اجزاء متفرقه است که با هم ربط و ارتباط دارند و یک کارکرد، خروجی و محصول دارند. 3 تا ویژگی: اجزا متفرق، هر کدوم از اجزا ممکنه داستانی داشته باشن، خودشون یک نظام پیچیده باشن، ولی فعلا به عنوان اجزا مورد شناسایی قرار میگیرند. روابطی که این اجزا با یکدیگر دارند و کارکرد و خروجی اون 3 ویژگی نظام شناسی است و تعریف نظام است. یعنی چی؟ یعنی یه نظام به شما میدن، میگن این نظام رو شما آنالیز کن. بلا فاصله شما باید ورود بکنید، دمونتاژش بکنید، خوردش کنید به اجزای تشکیل دهندش، هر جزء رو دقیق بشید، بشناسید، ربط و ارتباط اونها رو بشناسید، خروجی، کارکرد و محصولش رو بشناسید و وقتی که همه این حوزه ها رو به شناخت رسیدید میتونید ادعا بکنید که من این سیستم رو میشناسم، میفهممش. حالا اینکه قادر باشید اعمال اراده بکنید و تغییرات روش اعمال بکنید مرحله بعدیه، بحث جداییه. فعلا بحث نظام شناسی رو داریم انجام میدیم. برای شناخت نظام این 3 تا کار رو حداقل کارهایی است که باید انجام بدید. فرق نداره شما یک نظام مکانیکی میخواهید اعمال بکنید، مثلا خودرو. شما یه خودرو رو دمونتاژ بکنید، درش رو باز میکنید، شیشه هاش رو باز میکنید، موتورش رو باز میکنید، چرخاش رو باز میکنید، مندل عقبش رو باز میکنید و خب هر کدوم از این اجزا خودشون یک نظامن، یک سیستمن. باز دوباره روی هر کدوم اونها رو مورد شناسایی قرار میدید، میشناسیدش، ربط و ارتباطشون رو با همدیگه میتونید درک بکنید و وقتی که قادر باشید اونها رو دوباره به همدیگه مونتاژ بکنید و ماشین رو روشن کنید و حرکتش بدید، اون وقت شما نظامساز اون خودرو یا ماشین میتوانید باشید. خب این فرایند رو یک نظامساز باید مدام در ذهنش تکرار بکنه. باید اون قالب‌های ذهنی که به عنوان ابزار و شابلون در اختیارتون قرار دادیم، شابلون‌های دیگه که خودش بهش رسیده، از همه اینها استفاده بکنه و بتواند نظامات موجود جامعه و کشور رو اینطور دقیق آنالیزش بکنه، اجزای متفرقه اون رو بشناسه، ربط و ارتباطات رو برقرار بکنه و محصول کلی که اون نظام قراره که انجام بده رو بتونه تشخیص بده و ازش کار بکشه، ازش محصول بکشه بیرون، کارکرد بگیره از اون نظام و ساختار. بله، کار نظام سازی این پیچیدگی ها و ریزکاری ها رو داره. حجم کارش زیاده، حجم کار تخصصیش زیاده و برای همین هر کس شاید فرصت پیدا بکنه که 1 یا 2 یا چند نظام محدود رو در عمرش بسازد، بهینه‌اش کند، بروزش کند، ارتقاءش دهد و بهتر و بهترش کند. مشخصا در اروپا
آلمان و ایتالیا خانواده هایی هستند که مشاغل موروثی دارند. از صفر وضعیت یک صنعت استارت که خورده، نسل اولشون مثلا 4 نسل 5 نسل گذشتهشون یک نظامی رو ساختن، مثلا پشم بافی، نساجی، و این چرخه رو بهش مشرف بودن، مسلط بودن، کارخونه هاش رو ساختند، کارخونه ماشین آلات اون رو ساختند، رشد کردن، نسل بعدی ویژگی های جدیدی به اون اضافه کرده و میراث گذاشته برای نسل بعدیش. به همین نسبت و یک دوره 300 ساله 400 ساله طول کشیده تا مثلا ماشینالات فوق امروز به عنوان ماشینالات فوق پیشرفته نساجی میتونیم از اونها یاد کنیم و این نظام دست اونهاست. این ساختار تو مشتشون گرفتن و اگر حرف جدیدی تو این نظام قرار زده بشه، از این خانواده و از اون سیستم در میاد. عمری رو گذاشتن روی اون مطلب و بزرگترین سرمایهشون هم اتفاقا این میراث 400 ساله علمی است. این پشتوانه‌ای که اون خانواده دارند این هست که حالا بعداً راجع به این مطلب بیشتر میپردازیم، بیشتر بازش میکنم. علل حساب امروز بحث ما نظام شناسی با یک مثال عینی و عملی و ملموس بود. در ظاهر پیچیده است، اما اگر باش مأنوس بشید، ارتباطی باش برقرار بکنید، ذهن ناهوشیارتون باهاش رابطه برقرار بکنه، خیلی باهاش راحتید، خیلی راحت‌تر درکش میکنید. ذهن ناهوشیار قدرت فوق‌العاده بالاییه، اما خنگه به قول روانشناسا، جهت نداره و باید بهش دستور بدید، بهش بگید این کارو بکن اون کارو بکن. و اگر یک مقدار با این مباحث مأنوس باشید، از قدرتش استفاده میکنه و مطالب رو به ادراک شما میرسونه. بعد از یه مدت شما میبینید که به طور اتوماتیک دارید نظامات مختلف رو آنالیز میکنید، درکشون میکنید، میشناسیدشون و ربط و ارتباطشون، کارکردشون. اگر این حالت تو شما با وجود اومد، خب خیلی جلویید و این همون فن ماهیگیری است که بهش رسیدید. به جای اینکه عمرتون رو، وقتتون رو صرف این بگذارید که ماهی از دیگران بگیرید، خودتون مشرف شدید و مسلط شدید به این تخصص و خب دیگه کلیدا براتون یکی یکی باز میشه. انشاءالله خدا کمکتون میکنه، رزقتون میکنه و بهتون میفهمونه. گفتم فهم رزق میشه، تا اذنش رو نده شما نمیتونید بفهمید. حتی اگر بفهمید نمیتونید ازش کار بکشید، استفاده بکنید. حتی اگر بتونید ازش استفاده بکنید، در جهت غیر خدا ازش استفاده میکنید که یعنی تباهی، خسران و ضرر. خدا رو شاکرم که توفیق برگزاری این جلسه رو هم بهم داد و لایق دید که واسطه رزقش به شما باشم. امیدوارم که در قیامت و من و شما رو در زمره شاکرین خودش قبول کنه. در امان خدا.